خب آقا اینجا موزه مردم شناسی ارامنه جلفای نو ورودیشه.
خب آقا اینم بنایاد بود اسمش 1975 1915. جای خیلی واقعا روحانیه. هر جا که آدم یاد خدا بیفته، واقعا مسیحی، مسلمون، یهودی، زرتشت، هر چیزش فرقی نمیکنه. مقصد همشون یکیه، همشون به یه جا ختم میشن. خدای شکرت. با حس خیلی خوبیه، خیلی زیبا بود. خدای شکرت. خب اینجا موزه است، بریم موزه رو ببینیم.